موشک‌های هایپرسونیک به نسل جدیدی از تسلیحات نظامی گفته می شود که با سرعتی چندین برابر سرعت صوت، یعنی بالاتر از 5 ماخ حرکت می کنند. این نوع موشک‌ها از ویژگی‌هایی مانند سرعت بالا، مانورپذیری زیاد و توانایی نفوذ به سامانه‌های دفاعی پیشرفته برخوردارند. ایران در سالهای اخیر گام‌های مهمی در زمینه توسعه موشک‌های هایپرسونیک برداشته است که در ادامه به بررسی این دستاوردها و اهمیت آنها پرداخته می شود. ویژگی‌های موشک‌های هایپرسونیک. موشک‌های هایپرسونیک موشک‌هایی هستند که سرعتی بیش از 6100 کیلومتر در ساعت دارند. این موشک‌ها می‌توانند به دو دسته تقسیم شوند: موشک‌های گلاید هایپرسونیک و موشک‌های کروز هایپرسونیک. گلاید هایپرسونیک: این نوع موشک‌ها ابتدا با کمک یک بوستر یا تقویت کننده به ارتفاع بالایی پرتاب شده و سپس به سمت هدف با سرعت هایپرسونیک حرکت می‌کنند. موشک‌های گلاید هایپرسونیک به دلیل ارتفاع پروازی بالا و قدرت مانور بالا از جمله پیچیده‌ترین تسلیحات در جهان محسوب می‌شوند. کروز هایپرسونیک: این نوع موشک‌ها به طور کامل با موتورهای خاصی مانند اسکرمجت کار می‌کنند و می‌توانند با سرعت هایپرسونیک به اهداف زمینی یا دریایی برسند. موشک‌های کروز هایپرسونیک به دلیل قابلیت پرواز در ارتفاع پایین و استفاده از مسیرهای پیچیده، جهت گریز از سامانه‌های راداری مورد توجه ویژه‌ای قرار دارند. ویژگی‌های کلیدی موشک‌های هایپرسونیک ایران را می‌توان سرعت بالا نام برد. موشک‌های هایپرسونیک ایران با سرعت بیش از 5 ماخ، یعنی 5 برابر سرعت صوت حرکت می‌کنند که به آنها امکان می‌دهد تا به سرعت از سامانه‌های دفاعی دشمن عبور کنند. مانورپذیری فوق‌العاده: این موشک‌ها قادر به تغییر مسیر در هنگام پرواز هستند و می‌توانند از مسیرهای پیچیده و غیر خطی حرکت کنند تا ردیابی و انهدام توسط دشمن دشوارتر شود. هدفگیری دقیق: با توجه به سیستم‌های هدایت دقیق، موشک‌های هایپرسونیک ایران می‌توانند اهداف را با دقت بالا مورد اصابت قرار دهند. غیر قابل ردیابی: به دلیل سرعت بسیار بالا و مانورپذیری، سامانه‌های دفاع هوایی دشمن قادر به رهگیری و انهدام این موشک‌ها نیستند. همچنین ارتفاع پروازی آنها عملاً امکان رهگیری را توسط بسیاری از رادارهای پیشرفته کاهش می‌دهد. پیشرفت‌های ایران در زمینه موشک‌های هایپرسونیک. ایران یکی از کشورهای پیشرو در توسعه سامانه‌های موشکی پیشرفته در منطقه خاورمیانه به شمار می‌آید. نیروی هوایی سپاه پاسداران انقلاب اسلامی در سالهای اخیر به تحقیق و توسعه در زمینه موشک‌های هایپرسونیک پرداخته است. اولین نمونه‌های عملیاتی این نوع موشک در ایران در دهه گذشته طراحی و آزمایش شدند. ایران از فناوری‌های داخلی برای ساخت و به روز رسانی این موشک‌ها بهره برده و توانسته است برخی از محدودیت‌های فناوری‌های مشابه در کشورهای دیگر را نیز پشت سر بگذارد. از جمله این موارد می‌توان به توانایی مقابله با سامانه‌های ضد موشک بالستیک، نفوذ به سامانه‌های دفاعی پیشرفته و استفاده از فناوری‌های جدید هدایت و کنترل اشاره کرد. اما چرا موشک‌های هایپرسونیک مهم هستند؟ موشک‌های هایپرسونیک به دلیل سرعت بالا و قابلیت نفوذ به سامانه‌های دفاعی پیشرفته به عنوان یک ابزار استراتژیک برای بازدارندگی شناخته می‌شوند. کشورهای پیشرفته در جهان از جمله ایالات متحده، روسیه و چین نیز به شدت بر روی توسعه این نوع تسلیحات تمرکز کردند. از جمله اهمیت این موشک‌ها می‌توان بازدارندگی استراتژیک را نام برد. با داشتن موشک‌های هایپرسونیک، ایران می‌تواند از یک ابزار بازدارنده بسیار مؤثر در برابر دشمنان منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای استفاده کند. موشک‌های هایپرسونیک ایران می‌توانند در کمترین زمان ممکن به هدف برسند و از این رو در مواجهه با تهدیدات فوری و یا پاسخ به حملات احتمالی بسیار مؤثر هستند. توسعه موشک‌های هایپرسونیک ایران
باعث شده است که موازنه قوا در منطقه خاورمیانه به نفع ایران تغییر کند و کشورهای دیگر از جمله متحدان آمریکا را به بررسی دوباره استراتژی‌های دفاعی خود وادار کرده است. اما در کنار این همه مزیت گفته شده، بهتره به چالش‌ها و محدودیت‌های فنی موشک‌های هایپرسونیک اشاره کنیم. سختی طراحی و مواد اولیه، سرعت بالا و استهلاک زیاد در پرواز هایپرسونیک به معنی آن است که مواد سازنده این موشک‌ها باید بتوانند در برابر حرارت شدید و فشار بالا مقاومت کنند. ایران در سالهای اخیر با تکیه بر تحقیقات داخلی در حوزه مهندسی مواد توانسته این چالش‌ها را تا حد زیادی پشت سر بگذارد. هدایت و کنترل دقیق، حفظ دقت در سرعت‌های هایپرسونیک یکی از مسائل کلیدی است که نیازمند سامانه‌های هدایت و کنترل پیشرفته میباشد. ایران با به کارگیری فناوری‌های بومی و مهندسی معکوس برخی از تکنولوژی‌های دیگر کشورها توانسته به پیشرفت‌های مهمی در این زمینه دست یابد. موتورهای پیشران، برای حرکت در سرعت‌های بسیار بالا نیاز به موتورهای پیشران خاص مانند اسکرمجت است که توسعه و تولید آنها پیچیدگی‌های فنی بالایی دارد. گزارش‌ها حاکی از آن است که ایران نیز در حال تلاش برای توسعه این فناوری است. گزارش‌ها نشان می‌دهند که ایران در حال کار بر روی موشک‌های میان برد و دوربرد هایپرسونیک است که توانایی هدفگیری از فواصل بسیار دور را دارند. موشک‌های هایپرسونیک ایران به دلیل بهره‌گیری از سیستم‌های هدایت دقیق و کنترل حرکت پیچیده می‌توانند به دقت به هدف مورد نظر اصابت کنند. این موشک‌ها احتمالاً توانایی حمل کلاهک‌های سنگین و حتی کلاهک‌های هسته‌ای را دارا هستند که آنها را به ابزارهای قدرتمندی برای بازدارندگی و دفاع در برابر تهدیدات تبدیل می‌کند. و اما بپردازیم به تأثیرات نظامی و سیاسی. موشک‌های هایپرسونیک ایران به عنوان یک ابزار پیشرفته و استراتژیک تأثیری عمیق بر معادلات نظامی و سیاسی منطقه خاورمیانه و حتی جهان گذشته. توسعه این موشک‌ها به ایران این امکان را می‌دهد که در برابر تهدیدات احتمالی از طرف دشمنان خارجی و متحدان آنها قدرت بازدارنده‌ای ایجاد کند و دشمنان را از هر گونه اقدام نظامی منصرف سازد. با توجه به اینکه موشک‌های هایپرسونیک می‌توانند از سامانه‌های دفاعی پیشرفته مانند پاتریوت و تات عبور کنند، کشورهای منطقه‌ای مجبور به بهبود و تغییر استراتژی‌های دفاعی خود می‌شوند. موشک‌های هایپرسونیک ایران نمایانگر پیشرفت‌های فناوری و صنعتی این کشور در حوزه صنایع دفاعی است. با وجود چالش‌ها و پیچیدگی‌های فنی، ایران توانسته است گام‌های بزرگی در زمینه توسعه این نوع تسلیحات بردارد و به عنوان یکی از کشورهای صاحب فناوری موشک‌های هایپرسونیک در منطقه شناخته شود. اینم از بررسی موشک‌های هایپرسونیک نظامی ایران. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. راستی اگر به هر نوع دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید، توی کامنت ها درخواست کنید تا براتون منتشر کنیم.